برات یه ویدیو سمی درست کردم عشق کنی، بریم با هم ببینیم. این خروج از اسرائیله. نه بابا، این از اسرائیل خارج میشه. اینا عمدن یه جوری تو اسرائیل راه کشیدن که ما فرار نکنیم. یا بابا دارین از اسرائیل فرار میکنی؟ این برمیگرده به اسرائیل. منم همینه گفتم. شما اینترنت داری؟ نه واسه منم ملیه. هیتا و بله بریز. خوبیش همینه دیگه. بس بشه که با خبر میشی و فرار میکنی. یا اوه البته که من یهودی ام، میخوایم به ایران نفوذ کنیم. وقت نداریم، از اون راه بریم. این برمیگرده. ولی یه حسی بهم که این خروجه. ببین من هم بچه کشم هم نقشه کشم. وقت کمه. موشکا دارن میان. باید از اون راه بریم. دقیقاً این برمیگرده. من برمیگردم از این بر میرم، شما با این بر برید. میدونید واسه این خاک چقدر شهید دادی؟ هیچی، همشون فلسطینی بودن، تک تکشون رو به شهادت رسوندن. قاتلی دیگه. ما از اون ور بریم، شما هم از این ور برو. نه این دروغ میگه، اون راه برمیگرده. اون خروجه. مگه این راه خروج نیست؟ نه بابا، این راه دخول به اسرائیل. به نقشه ها اعتماد نکنین. راه ها رو یه جوری کشیدن که نتونین فرار کنین. همه زیر سر نتانیاهو پوفیوس خدا لعنتش کنه. حاجی از اینا خبر داریم، یه ورشون هم نیست، اصلا فرار نمیکنن. خیلی مردم شجاعن، باید ازشون یاد بگیریم. خاک تو سرمون، ما فرار میکنیم اونا دوبلمون میکنن. یاد بگیریم. اصلا خاک تو سر باشه بهتر از اینه که ببینیم. وای فتا. بس ببینم بچه که نداری. دارم 2 تا هم دارم. 2 تا بچه داری؟ آخه بچه کش اینجا. بابا دیگه کم میکشم. روزی 100 نفر. پشمام خیلی کم شده. باشه میدونی ممکنه بچهای تو رو هم بکشه. خودش هم میکشه. این خودش بچه است دایی. اینم از گنبد آهنینه. چوبیه. واسه این آهنه. راهو چرا دروغ گفتیم؟ هممون میمیریم. بیاین دور هم بریم. الله لعنت. من همونم که یه روز به ایران حمله کردم، حالا به راه رفته. بچه داری آره؟ بی جنبه. آخ جون. حالا این درصد سمش کم بود، تو ویدیوهای بعدی همچین سم بریزم و از چشمون اسید بباره. عشق منی. نه مخلصتم بهتره. قد خوندی.